اینه که میگیم ای خانم ها، ای آقایان، شما که با این اتومبیل های که مثل کشتی تو این خیابون ها راه میره، اون ته لمدادی توی باران با اون سرعت با اون تکبر و تبختر میرونی، نمیدونی که کنار تو کسانی هستن که کفششون به اندازه نیست که پای برهنشون رو از آب و گل و برف محفوظ نگه داره. نه اقلا به او کمک نمی کنی، بهش اهانت نکن. کمک نمی کنی، جانش در خطر مده، تحذیرش مکن، مترسانش، گل و لای و لجن به سر و روش مپاشون. خودت به عنوان یک طبقه ضد او، مخالف او و جدا از او نشان نده به این وقاحت. تو که در شب نشینی ها، توی بالماسک ها، توی پاتی ها، توی اون صفره های وحشتناکی خیال انگیز نشستی، بعد یک دیسی جلوی گذاشتن کباب قاز خسته در ویسکی رو میخوری، بعد یک دو قاشق که میخوری، بعدم سیگار نمیدونم ماریجوانات آتش میکنی، و بعدم روی همین جگر قاز و قو میچکونی، تو نمیدونی که در پای همین خانه ای تو، توی همین محله و کوچه ای تو و شهر تو، کسانی هستن که گوشت خوردن رو به عنوان یکی از مسائل مربوط به هزار و یک شب با هم گفتگو میکنن. خب این سخنان بسیار معصره، تکان دهنده است، و باید این سخنور چنین بینشی رو داشته باشه و چنین برداشتی رو و چنین انذاری بکنه. این آقا این همین سخنانی رو حفظه، رفته به اون ده ما که چشمای مردم از گرسنگی برق میزنه، نقلالی و کلب و تغندر و اینا به هم نشستن، و در بقول رو میگفتی فهم اید به اید، اید به اید ما خوش میکنیم. جوی نیست که تو از این شب میره تا اون شب دیگه، اما ما هم اید به اید، اید به اید ما خوش میکنیم. این جزء تفاخرش نسبت به هم دیگه، و دروغ هم میگه. وقت به این میگه ای مردم، شما که با این اتومبیل های هست دیلنزش توی این خیابون همجور راه میرین، و فقیر بدبخت به آیا شناختین که در چه وضعی است و به چه شکل به شما نگاه میکنه؟ به چی نگاه میکنه؟ حواست تو کجاست آقا؟ حواست تو کجاست؟ این جگر قاضی که توی شامپاین پخته، بعد با این قاشق طلایی برمیده تو لاک زبون تو، بعد بالاشم یک آپراتیفی و بعدم سیگارتو اونجا خالی میکنی؟ سیگار چی؟ بیچاره زنش روز صد مرتبه تو سرش میزنه که تو چرا چپقت تحت نمی کنی، برای که سیاهی بکنم هسته هزار شده از پارسال تا هسته هزار چپقی شده بلکن اقلا بلخرجی ها بکنی. این بلخرجیش اینه، این واعظ می بینیم دوی چی فکر می کن، چه سخنی داره. واعظ کس روشن فکره، نقش روشن فکره، عالم نیست، معلم مکتب عالمه، اون مروج کشاورزی اون به عالمه، اما سخنران واعظ روشن فکره، یعنی باید در نفس روشن فکر باشه. این وقتی که متن وعظ تهران ره از یک واعظ بسیار بزرگ و با نفوذ و مؤثر و محبوب در جامعه، که واقعا واعظیست که نفس خودش هم خوب داره و مسئولیت خودش هم خوب انجام میده و فهمیده، این وقتی میبره صد کیلومتر اون برتر به یک ده دیگه، نه تنها این دیگه واعظ نیست، بلکه یک بیگانه ایست که زبون جن داره اصلا، و معلوم نیست با چی حرف میزنه و از چی حرف میزنه و فایده این مزخرفات چی. این است که واعظ وجود نداره. باید ببینیم واعظ کجا، رهبر فکری وجود نداره، باید ببینیم رهبر فکری کجا. روشن فکر وجود نداره، کسی نمیتونه بگه من روشن فکرم، این آقا روشن فکره. این جمله مبهمه، ممکنه غلط باشه. این آقا در کجا روشن فکره؟ در چه زمان مکان جایگاه اجتماعی
و در چه مرحله تاریخی روشن بشه. اما ما در گذشته امثال گالیله داشتیم، روشن فکر بودن، امثال فرانسیس بیکن داشتیم. فرانسیس بیکن در قرن خودش منتها الیه قرون وسطا آمده و یکی از بزرگترین چهره های روشن فکری تاریخ بشره. کسیست که میگه این خرافات بل کنین، رها کنین، علم از این مسائل ذهنی و آخرت گرایی نجات بدین، وارد زندگی مادی کنین که طبیعت رو بشناسه، که برای زندگی مردم زندگی مادی فراهم بکنه، قدرت بیافرینه، ولش کن حقیقت رو روشن فکر. چرا که علم در قصر و در جامعه او منحصر شده به مفاهیم ذهنی و به توجیه و تحلیل کتب دینی و اثبات شعارهایی که کشیش ها در قرون وسطا اعلام میکردن. این روشنفکر در چنین شرایطی نجات داده مردم ره و علم ره و تعقل ره از این بند و از این گرفتاری و وضعه، و بعد او رو در خدمت زندگی مادی قرار داده و خدمت بزرگی رو بشریت کرد. اما امروز در همون اروپا فرانسیس بیکن امروز باید کاملا در جهت ضد فرانسیس بیکن حرف بزنه و مردم رو دعوت کنه و علم رو جهت بده. اگر در همون مسیر فرانسیس بیکن روشن فکر امروز بره و بگه باز علم رو فقط و فقط منحصر به تولید اقتصادی و مادی بکنه، همه ابعاد و اذهان و استعدادهای بشری رو فقط در خدمت مصرف و حسی بیشتر مصرف قرار بدیم، فقط قدرت باست بگیم، قدرت این روشن فکر نیست. این در حد یک دانشمند در خدمت در وضع موجود توجیه کننده وضع موجوده، گرسه این فرانسیس بیکن و بر اساس مکتب و هدف فرانسیس بیکن عمل میکنه و حرف میزنه. زمان عوض شده، نیاز عوض شده، گرفتاری و زندگی امروز بشر عوض شده، منجیش باید عوض بشه، طرز کارش باید عوض بشه، زبانش باید عوض بشه، هدفش هم باید عوض بشه و باید جای دیگری آغاز کنه. روشن فکران متاسفانه تاریخ ما در دنیای سوم و دنیای دوم و جامعه اسلامی بالاخص و حتی شهر یک تاریخ اشتباهات و انحرافات روشن فکری داره. این میشه تاریخ تدوین کرد، تاریخ عوضی گرفتنها، تاریخ عوضی گرفتنها. آیا کسی این تحقیق بکنه خدمت بزرگی به روشنفکرها به مردم کرده. تاریخ عوضی گرفتنها تاریخ داستانها و فاجعه هایی که روشنفکران جامعه های اسلامی و روشنفکران جامعه های سنتی شرق در اثر همین اشتباه که خیال میکردن روشنفکر مثل دانشمند باید شعارها و ایدئولوژیهای خاصی به در غرب یا در جای دیگه فرا بگیره و بعد مثل فلان دوستش که طبق به جامعه خودش میاره یا معماری جدیده این هم روشنفکری رو به جامعه خودش بیاره و نفس روشنفکرانه داشته باشه، در اثر این اشتباه این فاجعه های خنده‌دار به وجود آورده و جامعه شرقی و جامعه اسلامی و حتی بهترین استعدادها و نبوغهای ما در بهترین فرصتهایی که جامعه های شرقی و اسلامی میتوانستند با یک جهشی عقب ماندگی خودشون را از اروپا نجات بدن و جبران بکنن، همه اینها قربانی شد. سالها احساس ها، وجدان ها، اندیشه ها و روشنفکر ها همه متوجه یک مسئله ای که شدن به وسیله این روشنفکر های عوضی بگیر و این شعار عوضی رو گرفتن و خیال میکردن که راه نجاتشون هم همینه و خیال میکردن که علت بدبختی ها و انحصارشون هم همینه. مبارزه شروع میشد، جنگ شروع میشد،
و کشمکش و فرصت ها و استعداد ها از بین میرفت و بعد هم که موفق میشدن بعد میبینن بی خودی بوده بعد خیلی میشد باز یک باز ناامیدی باز بیزاری باز نفی مسئولیت باز گوشگیری و عرفانگرایی و اگزیستانسیالیست بازی باز کم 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 یک شعار دیگه یک هدف دیگه یک علت بدبختی دیگه عوضی باز گرفته میشد باز ته میشد باز نیروها جمع میشد باز یک عده زیادی استعدادها و نبوغها به دفاع از او یک عده استعدادها و نبوغها به مخالفت با او با هم دعوا و گرفتاری و کشمکش و مبارزه و هیجان و فلان بر از آخرش بازی شد یک دوره ما داریم به اسم دوره ای که روشن فکران علل بدبختی و همچنین راه های نجات و همچنین شعارها و هدفها را عوضی می گرفتن عوضی نشان می دادن و بعد از یک دوره مبارزه و جنگ زرگری و به پوچی می رسیده به شکست و بعد به بور شدن و بعد به یک و بدبختی و باز پس دیگه و باز پس دیگه قصه کبیر از فرانسه آمد از هلند تحصیل می دهد برگشت آدم روشن فکری بود روشن فکرهای عروضی آمد و واقعا میخواست برای ملت خودش کار بکنه روسیه عقب مونده به قضی عقب مونده بود که حتی از همسایگانه شکست میخواد خود ایران چندین بار شکستش داده بود و اروپا اون همه مترقی، نیرومند، پیشرفته مردم این همه برخوردار، راحت، آزاد علت چیه؟ علت این که اینا همه رفتن بالا و هلندیا و دنیا حکومت میکنن اون موقع و همه اقیانوس ها زیر دست اینا و روسیه اینجوری منحطه این چیه؟ مدتی از تفکر کرد و یک مسئله ریشه بدبختی های جامعه خودش رو پیدا کرد و اون هم ریش بود ریش برگشت حکومت رو به دست گرفت یک مرتبه فرمان صادر کرد که به جان ریشا بیفتن اون ریش های اونجا دیدیم مثل تولستوی مثلا تمام بدنش پوشیده ریشا همه اونجوری بود این فهمید که علتی بدبختی اینه که این ریش ها همینجوری آویزونه و علت پیشرفت هلند اینه که صبح به صبح پا میشن و چپه تراش میکنن و کرمبازی میکنن و تمیز میکنن و چربش میکنن و برق میندازن و میان تو خیابون پس روشنه که اگر یک مسلح بیاد این ریشه ها رو ریشه کم بکنه روسیه میشه هلند افتادنا گزمه ها به جون ریشا بعضی از مردم برای حفظ ریششون سالها از خانه نیامدن بیرون گفتن ما زندگی رو فدای ریش نمیشه و بعضی ها هم که ایمانشون به ریششون خیلی متعصبانه نبود ناچار به این فاجعه تن دادن و آمدن و به هر حال موفقیت نصیب پس شد و یک مرتبه چهره روسیه عوض شد چهره اون همه ریش های یک مصری دو ارضی آمد چهره هلندی گرفت ترتمیز تا اما هیچ فرقی نکرد هیچ بدبختی شفا پیدا نکرد و یک گام جلو نرفت ریش ها رفت اما ریشه بدبختی همچنان من چندین سال هیجان، کشمکش، فاجعه، ستم، ظلم، خانه ها نابود شده، عزاها، داغها و بعد امیدهای دروغین به هدفهای باسمهی، هیجان و مبارزه و آخرش هیچ یک معلم ما داشتیم در دبستان او وقتا و در مذهب مذهبی و اونها محیط این خیلی روشنفکر بود تازم روشنفکر شده بود و خب چون جبران میکرد کم بود نقاشی به ما دست میداد
میگفت که تنها راه نجات ما نقاشی، از طریق نقاشی، از نقاشی آغاز کنیم. اون خب بعد برای توجیه این که چجور از راه نقاشی میشه ملت رو نجات بده و بعد یک جامعه مترقی بسازیم، میگفت که از کوچیکی، از کوچیکی نقاش توی مدارس روی بدبختی های جامعه انگوش میذاره و مدل هایی که میده به بچه ها که از روی اون مدل نقاشی کنن، اون مدل ها رو بر اساس اون تلز تدوین میکنه و بعد پخش میکنه و بعد بچه ها علت بدبختی رو میفهمن و هدفشون رو و راهشون رو میشناسن. و برای همین هم بود که همه مدل هاش عبارت بود از یک منوچ و نمیدونم مچوک، یه پسری و یه دختری که از کوچکی اینا با هم بازی میکردن تو کوچه. این مدل اول. جن دوم مدل این بود که آمدن وارد دبستان شدن در حالات مختلف که با هم رفیقن و دوستن. جن سوم دبیرستان، جن چهارم دانشکده و بعد دیگه خیلی رفیق شدن و عشق و وجود آمده و هم دیگر انتخاب کردن و بعد درک کردن و اونا. خب پیچه رفتی داره به کار ما در مشکل زمین. علت بدبختی اینه که ما، علت بدبختی آسیا و علت پیشرفت اروپا اینه که در اروپا دختر و پسرها مختلف زندگی میکنن و در کشورهای شرقی از هم جدا زندگی میکنن و چون از هم جدا زندگی میکنن منحط میشن و ضعیف میشن و ناآگاه میشن و بعد عقده‌دار و مریض میشن. و اینه که بزرگترین مسئولیت روشن فکر این است که با این مسئله مبارزه کنه و زمینه رو فراهم بکنه تا روزی ما از اول دبستان‌ها و دبیرستان‌های مختلف داشته باشیم و باشگاه‌ها و کلوب‌های مختلف و زن و مرد بدون هیچ گونه حائل و راد و مانع و قیدی با هم آمیزش پیدا کنند و همه قیدهای جنسی رو برداریم و بعد اون وقت مثل اروپا میشه. مثل ریش او اینجا رو گرفته بود اونجا. دنباله همین میبینیم الان هم، الان هم نویسنده ها و روشن فکرهای هستن توی همین جامعه که میخوان به همه دخترها و پسرها و همه پدرها و مادرها فقط و فقط شب و روز بمباران میشه توی خانواده ها و توی اندیشه ها که همه عوامل بدبختی جامعه اسلامی در قید و در قید زن و مرد و این مانع و گرفتگی جنسی. و اگر این آزادی کسب بشه و بعد همه قیود جنسی برداشته بشه، جامعه شرقی نجات پیدا میکنه از همه بدبختی ها، از همه بدبختی. عده‌ای این رو بزرگترین عامل بدبختی میکنن، نسل پسر مادر و نسل پسر و دختر بزرگترین عامل نجات و ترقی و تمدن و استقلال و آزادی. پس شعار معلومه که در این قرن باید چیکار کنیم. شعار معلوم، آزادی. وقتی نبی از دیوار میره بالا برای اینکه به رهایی برسه، برای اینکه مملکتش پیشرفت بده، میبینیم که چی شده. اینا همه در راه همون خدمت به جامعه های شرقیه و هر دفعه که این قید برداشته میشه یک ضربه ای به پیکر استعمار میکنه. به اینجور احساس شعار عوضی نشون داده. جنگ آزادی جنسی که ناگهان میبینیم در افریقا و امریکا و آسیا و به خصوص جامعه های اسلامی علم میشه، به خاطر این است که این جنگ زرگری جانشین یک جنگی بشه که باید بشه و برای جلوگیری از یک مبارزه ایست که او مبارزه برای صاحبان قدرت در جهان خطرناک. این خطری نداره، این برای کسی خطر نداره. خطرات یعنی که داره که راهش علم درست کرده و دفتت همم هست، خطری نداره. و آزادی به این معنا
برای جلوگیری از آزادی هایی که میخواهد. و حالا دیگه سرش گرمه به این آزادی ها و چون میتونه هم به دست بیاره و چون ممکن هم هست که به دست بیاره، اصولا دغدغه آزادی های دیگه از عمق فطرت و ذاتش و وجدانش و خاطرش میندازه بیرون. این یک شعارها عوض شد. دخترها اگر بتونن توالت کنن، دخترها اگر بتونن نمیدونم اینجور لباس بپوشن، دخترها اگر بتونن با پسرها برن بیرون، دخترها اگر پسرها اگر با دخترها بتونن از کوچیکی هم دیگر رو درک کنن، دختر و پسر اگر موانع از بین بره، دختر و پسر اگر که در 20 سال قبل از ازدواج با هم دیگر رو تجربه بکنن، همه بدبختی ها رها میشه. همه. خب بعد همونجوری شد، بعد دیدیم که هیچ فرق نکرد. فرقش این بود که غیر از بسیار آمار دیگه اینه که از سال 45 تا سال 65 در همین تهران موفقیت هایی و غنیمت هایی که در این جنگ بزرگ به دست آوردیم، در این ظرف 10 سال لوازم آرایش مصرفش 500 برابر شده. روزنامه زن شب نمیشه. برای که این دختر که وارد مدرسه میشه، که کتاب میخواد بخونه، که میخواد آگاه بشه، که حالا شخصیت حقوق پیدا میکنه، امکانات پیدا میکنه، مسلماً در ذهنش آگاهی های اجتماعی و انسانی نیش میزنه، وضع جهانی خودش درک میکنه، مسئولیت های انسانی خودش درک میکنه و بعد افکار روشنگرانه ای در ذهنش و هدف ها و ایدئال های انسانی در ذهنش میشه کفت. بنابراین باید پیش بیگیری کرد و قبل از این همه دردهاش و همه ایدئال هاش به محدود به این زمینه خاص و بعد این شعار به دستش داد تا برای این مبارزه کنه، برای این مغالبه میسته، سخنرانی کنه، کار بکنه، استدلال بکنه و بعد مجاهدت بکنه و بعد هم در برابرش یک گروه دیگه که باز اونا هم نسبت تمام بدبختی جهان ره مال مینجوت میدونن و دیگه هیچ. در مبارزه بین این دوتا 10 سال، 20 سال، 30 سال یک جامعه ای وقتش به هدر بره، وقتش به هدر. میبینیم که پیش این اون گروه ضد باز اینا میری پیششون میشین. این تمام مسائل آسیا، افریقا، اسلام، جهان، نمیدونم جامعه، مردم، غرب، شرق، بشریت، تا همه چیز براش اصلا مطرح نیست. تمامش درد دل از میریشون با یک جوزی که آدم واقعا رحمی و یک جوری هم مسئله مطرح میکنه که خیال میکنه بزرگترین و تنها فاجعه همینه و اگر ای بتونه یک 5-6 وجب تحمیل کنه و پارچه ای اضافه بکنه، اصلا مسئله زن در جامعه حل شده، مسئله خانواده ها حل شده، مسئله جامعه حل شده، همه دردها بکلی شفا پیدا شده. خب فردا مخزی آمد دو برابر اون چیزی که او ایدئالش بود، بازم دیدیم فرق نکرد. عوضی گرفتن یک عده روشن فکر از بین سالهای 22 و 23 به بعد تا 10-15 سال اونج مبارزه و اونج کشمکش بین روشن فکران و تحصیل کرده ها و مردم آگاه ره بر اساس این شعار قرار دادن که ای مردم آسیا، ای مردم مسلمان، ای مردم ایران، شما که احساس بدبختی میکنی، احساس عقب موندگی میکنی، احساس انحطاط میکنی و این همه رنج ها و گرسنگی و بیماری و عقب موندگی شما را ناراحت داره و دنبال راه حل میگردیم، اول باید دشمن رو بشناسی، عامل بدبختی رو بشناسی. خب چه فرم چیه عامل بدبختی؟ بفرمایید. خط فارسی بله خط فارسی. خب هیچ چه تفسیری داشته که
معلومه. بنویس آقا اضطراب. ببین چند جور میتونی بنویسی؟ چند جور میتونی بنویسی؟ خب 20 جور. خب بله. ببین چقدر وقت میگیره؟ خب من نمی‌نویسم که هیچ کی نمی‌نویسه. من آقا چه وقت من بگیره؟ یه جور می‌نویسم دیگه. البته میشه 20 جور نوشت. خب من نمی‌نویسم، هیچ کی نمی‌نویسه آخه. و وقت‌های ما واقعا اونقدر دقیق تنظیم شده و هر کدام برای یک کار خاصی تصمیم تدوین شده است که حالا چون خط و این بدی این حروف فاجعه قربانی کردن وقت و زمان و انرژی ها را از بین برده، این به وجود آورده. نمیگم این بی عیبه، خب مسلماً عیبه، اما چرا مثل این مونه که تمام بدبختی ادبیات فارسی که عامل انحطاط ما شده مال همین دستاندازه خیابون تهران. این دستاندازه رو اگر درست بکنیم اون رفت میشه. نمیخوام بگم دستاندازه چیزی که باید تحملش کرد خوبه، میگم رفت به قضیه نوره ها. این چه ارتباط داره آخه؟ بعد صدها راه هست. این ایمان عمومی پیدا کردن، در عموم به وجود آوردن، روشن فکر داشت که تمام کوششون رو بگذارن برای دشمن بزرگی که وجود داره و اونم املا. خط. خط رو عوض میکنه. خب بعد دیدیم عوض کردم، چقدر فرق کرد با ما که عوض نکردیم. اگر عوض میکردیم خب میرسیدیم به توصیه. خیلی به خاطر خط از ما پیشرفت تره، ما خیلی از او عقب مانده تریم و علت هم خطه. و بعد میبینیم بهش میگیم که میگه که یکی از دیمی دوستان من میگفت که بدبختی مال بیسوادی عمومه و بیسوادی عموم مال خط. مال خط گفتم بیسوادی عمومی مال خط نیست عزیزم، مال عواملیست که از بیسوادی عمومی تغذیه میکنم. مال خط نیست، خطایی هست که الان حروفش 400,000 حرف داره و هیچ وقت هم در صدد عوض کردنش نیست و هیچ وقت هم مانع پیشرفتش نشده. و بعد همین تاریخ اسلام رو نگاه کن، همین تاریخ اسلام در قرن سوم هجری، هزار و چند سال پیش در اندلس که حکومت مسلمان داشت، مسلمان ها بی سوادی دستاسر اندلس اسپانیا ریشکن شده بوده با همین خط. در 1300 سال پیش که در تاریخ بشر نظیر نداره، در تاریخ امروز بله امکان داره با اون همه تکنیک و تأسیسات و روابط اجتماعی و اون همه پیشرفت، بله میشه جامعه رو بی سواد از بین برد، اما در 1100 سال پیش با اون امکانات، چاپ نیست، وسائل نویسندگی نیست، وسائل تعلیم تربیت نیست، نظام آموزش پرورشی در سطح پوشش عمومی نیست، بیسوادی در یک مملکت ریشه‌کن کرده با همین خط. این چرا میچسبه به بیسوادی رو به گردن خط میندازه تا کسانی ره که عامل بیسوادی جامعه هستن و از این بیسوادی عمومی تغذیه میکنند یا تأمین قدرت اونها رو جامعه فراموش کنند؟ عوضی نشون دادنه. یک مدتی گرفتاری ما داشتیم اینجا، کتاب سوزان، جشن کتاب سوزان. ای مردم، تمام این بدبختی ما نمال مغل، نمال فئودالیسم، نمال استعمار خارجیه، نمال انحطاط داخلی، مال هیچی نیست، فقط مال یک چیزه. مال یک چیز چیه؟ مال همین طرز توصیف معشوقه حافظ. این جوری وصف میکنه حافظ از معشوقش که باعث انحطاط ما در طول 1700 سال. خب او چه رفتی خواست تأثیر در سرنوشت اقتصادی ما رو برای من آخر معشوقه حافظ در سرنوشت خورش تأثیر نداشته؟ به خاطر این که جامعه رو به لاابالیگیری و به نمیدونم غزل سرایی و ادبیات و شعر و اینها میکشونه. من نمیگم که شعر قدیمی ما تبرئه باید بشه و عامل پیشرفت ما بوده، نمیخوام اینو بگم.
نمیخوام بگم که یکی از بزرگترین آثار هنری جهانه، اصلا به این مسئله کار ندارم، مسئله متدی که الان بحثمه. میخوام بگم دیوان حافظ، کتاب مفاتیح الجنان، نمیدونم مثنوی مولانا، که این به این شکل مطرح میشد که ای مردم من پیدا کردم دوزتونه که فرهنگتون برد آزادی و غیرت و آگاهی و همه چیز از این برد، استقلال نابود کرد. خب کی بوده استقلال ما؟ چه نظامی بوده؟ همین ستا کتاب بوده، پیدا کردم علتش. جمع شدن به هفته یک مرتبه با تشریفات و سخنرانی و هیجان و اخبار و این کتاب میسوزوندن، این کتاب، این یک شعار کاذب است تا یک هدف کاذب و ایمان کاذب در جامعه ایجاد شد، تا در پناه این عوامل واقعی و حقیقی انحطاط و بدبختی پنهان بمانند و در امن، و تا بهترین فرصت ها و بهترین نیروها و بهترین گروه های متفکر یک جامعه در راه عوضی یخه آدم های بی تقصیر و عوامل بی تقصیر رو به عنوان مقصر بگیرن، تا اون مقصر بتونه فرار. یکی از من میپرسید که تو نظر با آقای کسروی چیه؟ گفتم که من یک تزی دارم که اون به عنوان یک محک به همه میزن، به همه این محک. من کار ندارم که بیام بحث کنم که این مسئله که ایشون نوشته اینجا، ایشون به عنوان مثال میزنم، هر روشن فکری، هر نویسنده، هر هنرمندی، این ملاک، حالا این مثال. من کار ندارم که این انتقادی که از امام جعفر صادق میکنه، از شیعه میکنه، از سنی میکنه، از اسلام میکنه، از عرفان میکنه، از تاریخ میکنه، از ادبیات میکنه، به اینا کار ندارم. یکی وارد نمیشم الان با تو بحث که اینجاش حقه، اونجاش باطله، اینجاش دروغ میگه، اونجاش اصلا صحیح نیست، اونجا نمیشناسه، نمیفهمه، نه اصلا به این بحث کار ندارم، فرض میگذارم. تا همه مسائلی که اینجا به عنوان مسائل به عنوان انتقاد اجتماعی مطرح کرد یا انتقاد تاریخی، درست، اما میخواهم بپرسم از تو، میخواهم بپرسم که در این سالهای خاصی که بین 1320 تا 27 و 28 در این سالهای خاص که کسروی کارش شروع کرد توی این جامعه و این همه تأثیر عمیق روی مردم و روشن فکرها گذاشت، آیا در زمان خاصی که او بود و در مکان خاصی که ما بودیم و در اون شرایط خاصی که به سر می بردیم، آیا اون حرفی که در این فرصت باید روشن فکر این مردم به خاطر سرنوشت این مردم می زد و فوری ترین و عمیق ترین حرف اونها بود، همین بود، همینا بود؟ چرا در این دوره، چرا در تمام این نوشته ها و مجله ها این همه به مفاتیح الجنان حمله شده بمزان بزرگترین فاجعه اسمی از نفس برده نشد؟ کدام حرف فوری تره که جامعه ایران، نویسنده های ایران که در اون موقع می توانستن همه چیز بگن، آیا عالی ترین و فوری ترین و حیاتی ترین مشعار همین که فرسوزی و توجه دادن مردم به معشوقه حافظ یقه او رو بگیرن، یا اینکه مسائل عینی و اقتصادی و سیاسی در سطح جهان و مسائل استعماری فوری ترین، کدامش رو باید اول می گفت و این میگذاشت برای همیشه، چون همیشه میشه به مفاتیح و به کتاب حافظ حمله کرد؟ و آیا این یک اصلیه، یک اصلیه استنباط نمی کنه این بررسی که در مسائل اجتماعی
این بزرگترین فرق روشن فکر دانشمند اینه که در مسائل علمی، در مسائل فلسفی، تکنیکی، حتی هنری، ما باید ببینیم، ببینیم که این حرف از لحاظ منطقی و علمی واقعیت آیا راست یا راست نیست. من با یک طبیب، من با یک فیلسوف، من با یک عالم باید بشینیم بحث کنیم که برای مثلا بهتر شدن کشت چغندر باید این کار کرد یا این کار. من میگم این نظریه، تو نظریه یکی دیگه است و کدام نظریه درسته؟ اون کسی که با تجربه و با قوانین علمی توجیه بشه اون درسته، اون دیگه همش غلطه، باید هم ریخت دور اگر غلطه. اما در مسائل اجتماعی غیر از عامل حق بودن یک حرف، عامل دیگه ای هم باید روشن فکر روش تکیه کنه و به دقت بررسی کنه به نام جغرافیای این حرف، جغرافیای این تز. این تزی که الان تو دادی بر اساس این تحقیقات علمی درست، اما در این حال این حقه، درسته، واقعا درسته. اما از یک سوال دیگه میکنم، باید بوام جواب بدیم که الان در مکان و زمانی که الان هستیم طرح این طرح آیا درسته یا درست نیست؟ چون در مسائل اجتماعی گاه یک حرف حق در غیر زمان مکان خودش عامل باطل میشه و یک حرفی که حتی از لحاظ علمی پایه درست نداره در یک جو اجتماعی خاص میتواند نقش مثبت داشته باشه. مسائل اجتماعی اینجور در افریقا در همین مبارزات اخیر رهبران و روشنفکر ببینیم، این روشنفکران افریقا بر این عقیده توده مردم افریقایی تکیه میکردن که اگر هر کس دشمن را زخم بزنه اما نمیره، روح او به وسیله دشمن نابود میشه و دشمن ازش انتقام میگیره. بنابراین این سیاه خرافی افریقایی کو میکوشید تا دشمن را زخم کاری بزنه که در جا بمیره، چون اگر نمیمرد اون قربانی میشد توی تاریکی نصف شب امثال اینا به وسیله ارواح نابود میشد. این یک باطل. اما در مبارزه افریقا با الان حتی با پرتغالی ها به وسیله رهبران روشن فکران این جامعه، این عقیده عمومی به صورت یک حربه و یک عامل بسیار بران و مؤثر در مبارزه علیه استعمار استخدام شده. در صورتی که اگر این از لحاظ علمی توی دانشگاه توی بحث‌های علمی مطرح کنیم یا خرافه مبتذل خوانده دار، چنان که برعکس می‌بینیم بسیاری از مسائل اساسی که حق در غیر واقع جایگاه خودش و زمان خودش عامل انحطاط شده، عامل انحطاط شده. ناسیونالیسم در قرون وسطا یک رول رو بازی کرد، در افریقا الان یک رول ضد دوره بازی میکنه. ناسیونالیسم در افریقا الان یک کاردیه که جامعه سیاه افریقایی رو که در برابر یک سرنوشت مشترک هستن و احتیاج به یک تشکیل یک وحدت بزرگ افریقایی دارند قطعه قطعه میکنه، تیکه تیکه میکنه و لقمه لقمه در برابر استعمار در افریقا پخشش میکنه و به جان هم میندازه. در صورتی که همه ناسیونالیسم در اواخر قرون وسطا جامعه بشریده از یوغ پاپ و مذهب انحرافی و استبداد دینی نجات داد و به اونها آزادی اجتماعی و همچنین آزادی فکری بخشید. مکتبا یکی در الجزایر برای اینکه مردم الجزایر از وسط شقه بشن، افکار موریس دوباره، افکار مترقی اشخاصی مثل روسو و مثل
ولتر مسائل تکیه های عمیق علمی بر اساس ملیت و نسیونالیسم همین افکار مترقی نجات بخش اروپا که از لحاظ علمی هم درست بود در سالهای 1950 تا 60 بزرگترین فاجعه رو بالا آورد در شمال افریقا، برای اینکه بر اساس جدا بودن و غیر قابل تفاهم و خویشاوندی دو نژاد بربر و نژاد عرب و بعد عرب و بربر که به عنوان افریقایی و به عنوان انسان ضد استعمار و به عنوان هر دو قربانی یک استعمار خارجی فرانسوی و به عنوان مسلمان، اینا همه اینا رو به وحدت میکشوند. ناسیونالیسم بربر، ناسیونالیسم عرب، این دوتا رو از هم جدا کرد به صورت نه تنها دو گروه در آورد در برابر فرانسه، بلکه به عنوان دو گروه متخاصم در آورد که به جان هم می افتادن در برابر دشمن مشترک. این است که می‌بینیم یک مکتب حق و علمی و درست در شرایط خاص میتواند یک نقش مترقی نجات بخش انسانی و در شرایط اجتماعی دیگه یک نقش کاملا ضد او را بازی کنه. این است که هر وقت یک چیز اجتماعی میرسیم باید غیر از این بحث که حق از نظر منطقی یا باطل بررسی کنیم و تعیین که آیا در جغرافیایی که این حرف زده میشه چه تأثیری و انعکاسی و چه آثاری درش میترسه. این جغرافیای تز اجتماعی، مثال علمی جغرافیا رو یه نداره. بحث یکی غیر از این دشمنای عوضی که تمام فرهنگمون که از بین رفته، تمام بدبختی های میان تازه است، تمام بیچارگی هامون مربوط به زبانمونه. خب زبانمون که تقصیر کرده، این همین تمام این بدبختی ها مال همین کلمه های عربی که تو زبان ما هست. خب چکا کنیم؟ برداریم بریزیم دور. خب بعد چی میشه؟ بعد درست میشه همه بدبختی ها شفا پیدا میکنیم، هیچ کس خبر نداشت مال همین کلمات. حالا بیا جارو کشی 100 سال دیگه باید راه بندازیم، همه ما مشغول جارو کشی و تنظیم و تمیز کردن زمان باشیم، از آخر بعد ببینیم با هم نمیتونیم حرف بزنیم، وقتمون هم گذشته، هزار کار دیگه باید میکردیم. بعد میفهمیم که ها این سربندی بوده برای که قافل بمانیم از این که همین زبان با همین مذهبیات فرهنگی با همین کلمات میتواند به جامعه ما فرهنگ و قنا و معنویت ببخشه و قدرت فرهنگی ببخشه. یک مسئله منحرف کردن ذهن کدام زبانی ساده و تمیز از زبان از کلمات خارجی در دنیا غیر از زبان بدوی ها؟ فقط زبان بدوی است کلمات خارجی نداره. اگر به قول یکی از فقها محرمانه و مستقیم ره یا نقطه و دایره ره گردکی بی همه چیز یا کس ندان سیخکی اگر بگیم قضیه درست میشه دیگه، مثلا اصلا نجات پیدا میکنه بشریت. ما یکی اینا از این جهات آخر کردن، از کلمات عربی، از خط، از ریش، از قیدهای جنسی، از نمیدونم لباس، از لباس. یک بحث دیگه داریم به اسم ارتباطات عوضی، وجوه مشترک عوضی. اینها دشمنهای عوضی هستند که ما یخشونه گرفتیم بعد از 7 سال، 8 سال، 10 سال، 30 سال، 40 سال دیدیم عوضی گرفتیم. یک مقدار دچار ارتباطات عوضی هستیم. این بحثی که به نام جغرافیای یک چیز گفتم در اینجا کاملاً ساده، میان دو گروه هم پیوند، همونطور که گفتم با دشمنهای عوضی میشود جدایی و
تخاصم ایجاد کرد و ایجاد کردن میان دو گروه متخاصم و جدا و بیگانه با هم پیوندها و وجه اشتراکهای عوضی ایجاد کردن. و این نقشی که هم در افریقا و هم در امریکای لاتین و بیش از همه در شرق و بیش از شرق در کشورهای اسلامی وجود داشت. چگونه؟ و بعد در تاریخ وجود داشته. در تاریخ میان دو گروه، میان دو گروهی و دو طبقه ای که نه تنها پیوند مشترک با هم ندارند بلکه رویاروی هم هستند و باید باشند، این بچه اشتراک ها و ارتباط های عوض. یکی به دروغ و حیله به نام اشتراک و ارتباط دینی، یکی به صورت انحرافی ارتباط خونی و قومیت، یکی به دروغ به اسم ارتباط نوعی. یعنی سه فکر و سه مکتب درستی که بهش میشود معتقد بود در غیر جغرافیای خودش و زمان خودش به شکل ابزاری توجیه کننده استخدام شد تا میان طبقات و یا ملت‌ها و یا گروه‌های اجتماعی و صف‌هایی که در برابر هم باید باشند و هستند یک ارتباط دروغین و یک همزیستی کاذب ایجاد بکنند و خویشاوندی بی‌پایه. یکی مذهب بوده که همیشه بوده در نظام‌هایی که همواره مذهب به وسیله عوامل ضد مردم استخدام می شده علیه مردم، حتی مذهب مردم. غیر از دوره های خاصی که این نهضت آغاز کارش بوده و به وسیله رهبران صادق و معصوم و صدیق خودش رهبری می شده، بعد به این شکل. یکی هم قومیت خونه، یکی هم نوعیت اومانیسمه. اومانیسم یک شعاریه که امروز در دنیا داده علیه ملیت، ناسیونالیسم. زیرا ناسیونالیسم در افریقا، در آمریکای لاتین و در آسیا الان به صورت یک جبهه مترقی ضد استعماری در آمده و چنین نقشی داره. حتی در افریقا میبینیم ناسیونالیسم از مارکسیسم مترقی تره و در جبهه مقدمه با استعمار غربی مبارزه میکنه و مارکسیسم یک حالت مردد ذهنی انحرافی مجزا پیدا کرده در جامعه افریقا، در آسیا، در کشورهای اسلامی، در بعضی از کشورها، در بعضی از حوادث میبینیم که این و در افریقا، در امریکای لاتین به یک شکل سوم در آمده. این اومانیسم یعنی یک ایج اومانیسم، بشریت، اصالت انسان، تکیه بر روی نوع انسان که همه با هم برابرن. ببینید مسئله باز فلسفی و علمیش نمیگن، مسلمن هم نوعی یکی از مسائل حقایق مقدس، اما این حقیقت مقدس الان در دست چه کسیه و در چه زمانی طرح میشه و برای چه کار جغرافیاش دارم میگن. اومانیسم یک چیزی به وسیله قدرتمندان حاکم بر جهان و بر سرنوشت ملت ها تا یک ارتباط دروغین میان جا انسان استعمارگر و انسان استعمار زده ایجاد کنه. ما با هم پیوند ارتباط انسانی داریم و حالت تخاصم و مبارزه و کینه بین استعمارگر و استعمار زده از بین ببره و تبدیل به یک صلح کل صوفیانه انسان پرستانه بکنه. ملیت به معنای قومیت خاص در حالت جغرافیای نامناسب در جامعه گاه به وسیله عواملی که معتقد به خود این فکر نبودند یک پوشش کاذب ایجاد می‌کرده
و ارتباط بی‌پایه‌ای بین و همخونی بین اون کسی و کسانی و گروهی که میمکند و اونهایی که مکیده میشوند. همخونی درست هم هست از لحاظ علمی، چون یک زالویی وقتی که بندازن به بغل کسی، این خون او بابا رو میمکه دیگه، بعد با هم همخون میشن، قوم خویش میشن. و مذهب اینا همه میبینیم در تلقی ها و در حالت بکار بردن انحرافی که دارن میگن. و مذهب به عنوان ایجاد یک پیوند مذهبی و اعتقادی و اشتراک در مقدسات بین دو گروهی که یکی استثمار کننده و غارت کننده است و دیگری استثمار شده و غارت شده، وقتی هر دو که با هم مبارزه دارن، این اونو میخواد به بردگی و غارت و این میخواد اون رو بکوبه و خودش رها کنه، این حالت حالت طبیعیشونه، به وسیله مراسم و شعائر و تلقینات کاذبانه دینی یک اشتراک دروغین و سطحی بین این دو نفر به وجود میاره. و بعد این میبینه که پلان حاج آقا میاد تو مجلس مثلا مصیبت روزه، خب درسته که حاج آقا پدر مادر آورده و تمام عمر ما باید زحمت میشیم، هنوز منو خوردنمونو نداریم و حالا خودش درست مثل یک زالوی برم کرده از خون من و بچه من الان زندگی داره میکنه. اما چقدر آدم خوشقلبیه، با ایمان مقدسه. دید تا زد زیر آواز اون نوح خون، هنوز به اسم حضرت زینب نرسید دیگه بشت. ما همچین حال و حالت موفقیت حاج آقا ما نداریم. ما این که از زیر یک پیوند زدن صورت کاذب میان دوها برادری دینی بین دو انسانی که جز خصومت بینشون رابطه این نیست، اینها ارتباط های عوضی. از ارتباط عوضی این آصف الدوله والی خراسان بود در سالهای پیش و مرد خیلی مصلح و روشنی بود، آمده بود مشهد و یک بررسی عمومی شهر کرد و پی بود به علت بدبختی شهر مشهد که اینه تا حالا نفهمیدم اصلا هیچی دیگه نیست. و او اینه که دکانهای مشهد جنسای ناجور و بی‌ربط میفروشن با هم. مثلا یک دکان شما میرین مثلا میگین که 5 متر مثلا پاسکونی بده، 2 متر موری بده، 5 سیرم گوشت آبگوشتی بده، میدارتن آنه دو سیر کلا بده، یک دفتر بده، یک ملا پاکون بده، 5 سیرم زغال مین بده. این یک دکان در هم بر هم. بعد فهمید که بدبختی مردم مشهد و انحطاط این شهر مال همینه، فرمان داد که از فردا هر دکانی باید تعیین کنه توی بلدیه که اصلا چی میفروشه و بعد معلوم بشه کالای فروشش بر اساس او هم باید بفروشه و اگر تخطی بکنه پدرش در میاد. یک نوع اصلاح کاملا اساسی و کاملا بلافاصله هم اجرا شده با شدت و دقت و بعد دکان ها دیگه معلوم بود، این گوش فروشیه، اون پارچه فروشیه، اونجا زغال داره، اونجا توتون داره، اونجا پارچه داره، اونجا معلوم بود. بعد خودش رسیدگی میکرد، مستقیما شخصا بررسی میکرد تا آثار این اقدام میشه و اصلاحش رو در چهره شهر ببینه. سوا درشگه شده بود توی خیابونا را میفتاد که ببینه آیا جنسی که با هم ارتباط نداره توی مغازه میفروشن یا نه. نگاه کرده دید همه درسته و یک مرتبه یک دکانی دید که اینجا جعبه ها و این کیسه ها و اینا همه نشان میده که یک توتون فروشیه، توتون میفروشه و
به رسول داده بود که یک جنس کالایی که میفروشه باید جنس دیگه ای هم که میفروشه به او اعتبار داشته باشه. مثلا یارو پیرهن فروشه، خب دگمه هم بفروشه، نخ هم بفروشه، سوزن هم میتونه بفروشه، قرقره هم میتونه بفروشه، اما کلاغ هم دیگه نمیتونه بفروشه. این توتون خوبی باید توپق بفروشه و قلیون میتونه بفروشه و نیسیگار و ریسیگار مثلا حتی و کاغذ سیگار و کبریت و بعد میبینه که نفر یک مقدار بند تنبان آویزونه از آستانه در دکان همجوری رشته ای عصبانی میشه، دستور میده احضارش. این میاد جلو و درشته ای تعظیم کنه، میگه پرستو اینا چیه؟ گفته چی چیه آقا؟ اینا چی میفروشی؟ گفته شما تو کنفون چی بگم؟ میگه خب اونا چی آویزونه اینجا؟ گفته بند تنبان آقا. خب مرسی که چه ارتباطی بین بند تنبان و توتونه؟ ارتباط داره قربان، شما اجازه بفهمه؟ ارتباط داره، چه ارتباطی؟ به قربان این درست گوش بگیم، این توتونه های ما تون وقتی که مشتری ما توتون میبره دو تا پوکی میزنه سرفش میگیره اون چنان که خود پاره میشه. اینه که ما به هر کس از مشتری ها که میاد دوستی تنباکو ما بهش میدیم سه تا هم از این بندتون بونا روش میگذارون بهش میدیم نوره خانه. این ارتباطش ارتباط عوضی بین انحطاط و ریش، بین انحطاط و عقد مندگی و چادر و بیچادری، بین انحطاط و عقد مندگی و کلمه عربی، بین بیسوادی و جهل عمومی و خط و ارتباط بین مکیده و مکنده، ارتباط بین استعمارگر و استثمار زده، اینها ارتباطات عوضیه، ارتباطات بند تنبانیه. الان بنابراین به این مسئله میرسیم که روشن فکر که بزرگترین مسئولیتش در جامعه اینه که علت اساسی و حقیقی انحطاط جامعه رو پیدا کنه. این مسئولیت روشن شد و بعد عامل حقیقی توقف و انحطاط و عقب موندگی و فاجعه رو برای انسان و برای نژادش و برای جامعهش و محیطش کشف کنه و بعد جامعه خوابالود ناآگاهش را به عامل اساسی سرنوشت تقدیر شوم تاریخی اجتماعیش بی آگاهانه در راه حل و هدف و مسیر درستی را که باید او برای رفتنش و ترک این وضع پیش بگیرد به او بنمایاند و بر اساس امکانات، نیازها، دردها و همچنین سرمایه هایی که جامعش داره امکانات و راه حل هایی که برای خاص این ملت و این مردم و این جامعش هست و میتواند بر اساس یک کرهی و مکتبی از استخدام درست این سرمایه ها و شناخت درست دردها و پیدا کردن ارتباطات حقیقی و علت و معلولی و علمی میان انحطاط و ناهنجاری ها و بیماری ها و عوامل و پدیده هایی که وجود دارد در داخلش و یا در خارجش، مسئولیتی را که خود احساس می کند از گروه محدود روشنفکران به متن آمن جامعه خودش منتقل کند و تضادهای اجتماعی که در بطن جامعه هست این تضادها ره از جامعه وارد خودآگاهی و احساس مردم جامعه کنه. یکی از ارتباط این حتی روشن اینا مصلحان ما این قدیمی ها و منحطا بودن روشن راستی که خواهند کار این عوضی گیری ها و اشتباهات بزرگ الان هم هست انتخاب سطح اشتباهش خیلی علمی تر و آبرومندتره اونجوری تنباکویی نیست. میگه که
یک عامل این تکرار میشه، میگه که وقتی جا تضاد دیالکتیک رو اینجور معنی میکنه، روشن فکر ما عموما میگه وقتی تضاد دیالکتیکی در متن جامعه وجود داره، عامل تضاد و جنگ بین تز و آنتی تز جبران این جامعه رو به حرکت در میاره و به انقلاب میکشونه و بعد وارد یک مرحله دیگرش میکنه و به جلو میرونه و آزادش میکنه. بنابراین نفس فقر یک تضاد اجتماعی، نفس فاصله یک طبقاتی از نظر اقتصادی که خودش یک تضاد اجتماعی، تضاد دیالکتیکی رو ایجاد میکنه و این تضاد حرکت ایجاد میکنه. در صورتی که چنین چیزی نیست و این یک نوع فریب بزرگی که یا خودت خوردی یا به مردم میدی. هیچ جامعه ای فقط و فقط به این علت که تضاد دیالکتیکی در بطنش هست، تضاد طبقاتی هست، فقر و غنا به صورت فاجعه آمیز و انحرافیش هست، فقط به این دلیل تحول و حرکت و آزادی دست وجود نمیاد. خود فقر در متن جامعه، تضاد طبقاتی در متن جامعه میتواند 1000 سال، 2000 سال، 5000 سال، 10000 سال، 20000 سال، 30000 سال بماند و جامعه در فرم 30000 سال پیشش همچنان بمانه و منفجر نشه و تحول پیدا نکنه، در این حال که تضاد در داخلش هست، دیالکتیک حرکت نداره. اینجا که این میتونه تضاد دیالکتیکی در متن جامعه تبدیل به تصادم و تضاد آنتی تز و تز و بعد سنتز و بعد تحول اجتماعی بشه. وقتی که تضاد از متن جامعه و توی نظام اجتماعی که هست برداریم، در وجدان و خودآگاهی مردم جامعه بگذاریم، خود این که تضاد طبقاتی هست در جامعه، خود این که فقر و ثروت به صورت بسیار شدیدش در جامعه هست، خود این تضاد عامل حرکت و انفجار و عامل تحول نیست. ما الان میبینیم و همه میبینیم که در افریقا، در استرالیا قبائلی هستن که از 30000 سال پیش نظام اجتماعیشون تا الان ثابت مونده و جامعه بدوی که الان جامعه بدوی، در این جامعه فقر هم تضاد طبقاتی هم هست، اما در طول 40-50000 سال از اول بشریت تا الان میبینیم فرق نکرده، حرکت نکرده، تغییر پیدا نکرده نظام اجتماعیشون، با اینکه در درونش این تضاد هست، انحطاط قرنها بمانه و تغییر نیابد. کی حرکت و کی تضاد و فرق تبدیل به حرکت میشه؟ وقتی که این تضاد از جامعه وارد خودآگاهی مردم جامعه. فقر حرکت ایجاد نمی کنه، احساس فقره که حرکت ایجاد می کنه. تضاد طبقاتی حرکت ایجاد نمی کنه و تصادم ایجاد نمی کنه، خودآگاهی جامعه نسبت به این فاصله طبقاتی است که جامعه را به حرکت وادار می کنه. و بنابراین وقتی که می بینیم تضاد از جامعه باید منتقل بشه وارد وجدان و خودآگاهی مردم جامعه باشه، مسئولیت روشنفکر معلومه که چه، مسئولیت روشنفکر معلومه که چه، مسئولیت روشنفکر در یک کلمه انتقال ناهنجاری های درونی جامعه است، از درون نظام و بطن اجتماع به درون احساس و خودآگاهی مردم اجتماع. وقتی وارد شد دیگه جامعه حرکت انجام خواهد داد، تحول پیدا میکنه، به نظام و مرحله تاریخی دیگه ایر میپیمانه، و اگر نه همچنان ممکن است هزاران سال بمانه، چون که قبائل و جامعه های منحصری میبینیم که هنوز به مرحله تئودالیته نرسیدن، در صورتی که 50000 سال از زندگی اجتماعیش میگذره اون انسان هست. پس روشن فکر عبارت است، اینو خلاصه میکنم بعد نتیجه گیری خیلی دیگه آسانه، روشن فکر عبارت است از یک انسان خودآگاه نسبت به ناهنجاری ها و تضاد اجتماعی، آگاه
به عوامل درست این تضاد و این ناهنجاری ها آگاه نسبت به نیاز این قرن و این نسل و مسئول به ارائه راه نجات جامعه از این وضع ناهنجار محکوم و تعیین راه حل و ایدئال های مشترک در جامعه و بخشیدن یک عشق و یک ایمان مشترک جوشان که در متن سرد منجمل اجتماع منحط سنتیش حرکت ایجاد بکنه و مسئولیت خودآگاهی خودش را به مردمش منتقل بکنه و همچنین ناهنجاری های متن سرنوشت جامعش به خودآگاهیش و در یک کلمه ادامه دهنده راه نه دانشمندان گذشته و نه همچون عوام گذشته بلکه پیغمبری بکند و ادامه دهنده راه پیامبران تاریخ که عشق و ایمان و حرکت و هدف ایجاد می کردن انتهای متناسب با این زمان زبانش و متناسب با این ناهنجاری ها راحل هاش و متناسب با این فرهنگ و سرمایه جامعه خودش مکتبی که ارائه میده باید باشه. بر اساس این کار ما قبل از هر چیز قبل از این بعد از این که بر اساس یک خصوصیات مسئولیت هایی برای روشن فکر بودنمون توافق کردیم و همچنین هدفی که باید به جامعهمون بدیم و کاری که باید برای جامعه و مردم بکنیم و مسئولیتی که داریم به اینجا میرسیم که خب پس این سوال به طور کلی غلطه که امروز از کجا آغاز کنیم. سوال در ایران فرق میکنه، در فرانسه فرق میکنه، در امریکا فرق میکنه، در امریکا شمالی هم فرق در اینجا از کجا آغاز کنیم. ما روشن فکران این محیطی از کجا آغاز کنیم و ما روشن فکران این قبل از کجا آغاز کنیم. با تقلید از یک روشن فکر 100 سال پیش 200 سال پیش که واقعا هم روشن فکر بوده در 200 سال پیش نکن. من از مرحوم جلال آل احمد پرسیدم که فکر نمی کنین شما که قبل از این دست به هر کاری بزنیم به عنوان روشن فکر و هر چیزی بگیم به عنوان بزرگترین فوریترین و فوریترین مسئولیت خودمان یک چیز رو تعیین کنیم و این که الان ما مسلمان ها جامعه های اسلامی در کجای تاریخ قرار داریم و کجای تاریخ قرار داریم. آیا واقعا در قرن بیستم اروپایی زندگی میکنیم تا راحل های اروپایی رو به عنوان راحل های خودمون ارائه بدیم و مترجم نویسندگان و مکتب داران و ایدئولوگ های اروپایی بشه.